दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हाथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हाथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना आजा मेरे कोल ते कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना दुनिया दे रंग विच रंग गई है अपने पराए सर कर गई है اصلا باورم نمیشه دختر به این خوشگلی و نازی قراره عروسم بشه. ببینم آقا داوود کجا رفتن ها؟ شما که میدونین هر تماسش کمتر از 1 ساعت نیست. فکر کنم الان دیگه بیاد. پس همین که اومدن مراسم نامزدی رو شروع میکنیم. باشه حتما. این نامزدی کنسل. این نامزدی انجام نمیشه. تو این خونه عروسی برگزار نمیشه. مامان اینجا چه خبره؟ دخترم نمیدونم، من خودمم نمیفهمم اون یهو چه شد. چطوری از اتاقش اومد بیرون؟ پرستارش کجاست؟ نمیدونم کجا رفته. تا حالا همه چی تحت کنترل بود. تحت کنترل؟ اگه این تحت کنترله پس تحت کنترل چیه؟ دخترم بگیر بشین، آروم باش آروم باش. من همه چی رو خودم درست میکنم، نگران نباش. شهریار چه فکری میکنه؟ آخه خیلی بهش توهین شده. دخترم میگم دیگه، دارم میگم یه فکری میکنم، باهاشون حرف میزنم. به مادر بزرگ چی گفتی؟ من؟ هیچی. تو همش میری توی اتاقش. اتاقشون میرفتم ولی معنیش این نیست که من چیزی بهشون گفته باشم. ما هیچی به مادر بزرگ نمیگیم. تو قبل مراسم پیشش بودی؟ دیدیش؟ ندیدم. من هیچ حرفی هم در این مورد بهشون نزدم. ببین فائزه، من فقط اینو میدونم که الینا دختر خیلی حساسیه و شهریار خیلی دوست داره. ببین تابش، من همه اینا رو میفهمم ولی چرا داری این حرفا رو به من میزنی؟ چون فکر میکنم مادر بزرگ راجع به نامزدی باهات حرف زده. اگه فکر میکنی همه این اتفاق به خاطر من افتاده، پس خودم درستش میکنم. منظورم اینه که با مادر بزرگ حرف میزنم که نظرش رو عوض کنه. تا قبل امروز هیچ کدوم از تصمیمات مادر بزرگ هیچ اهمیتی نداشته. من اینو نمیفهمم که همه اینا از کجا به ذهنش رسیده. دارم میگم که من باهاشون حرف میزنم. فائزه، اگه میخوایم مسائل بین ما خوب و نرمال بمونه، با مادر بزرگ هیچ حرفی نباید بزنی. یعنی اینم نپرسم اصلاً که لازم نیست. اون هر چی گفته تقصیر توه. दुनिया दे रंग विच रंग गई है अपने पराए सर कर गई है ملکه خونه چی گفت؟ با رو برگردوندن مسئله حل و فصل نمیشه. تو میدونی من نمیتونم در این مورد چیزی بگم. اونو که میتونستی ساکت کنی. اینم نمیتونستم. نامزدی دختر تو به هم زده. حالا باهاش برم بجنگم؟ حداقل میتونی بری بپرسی چرا این کارو کرد. عصبانیتش آروم بشه میرم میپرسم. تو با الینا حرف زدی؟ اون اصلا تصمیم مادر رو قبول نداره. اون الان عصبانیه. بعداً باهاش حرف میزنم.
اگه نخواد قبول کنه چی؟ این ساکت بودن معنیش چیه؟ اما قبلا نگفته بودی که خانوادت اینقدر حرف مادر بزرگ تو میخونن؟ اصلا اینطوری نیست شهریار. اون در مورد مسائل خونمون هیچی نمیگه. پس یهو چی شد؟ میدونی پدر مادرم چقدر شرمنده شدن؟ ای خدا، لطفاً از طرف من ازشون عذرخواهی کن. کل راهو اصلا با هم حرف نزدن. الانم بابام میگه نتیجه تصمیم تو دیدی؟ حالا چرا اینجوری میگن؟ همه این عجله ها که به خاطر ایشون بود. تو هم راست میگی. اما الان اوضاع خیلی فرق کرده. فکر نکنم بشه این عروسی رو تو آرامش گرفت. اینو نگو لطفا. با کس دیگه یه ازدواج نمی کنم. من نمیتونم بدون تو زنده باشم شهریار. من خودم میام با مادر حرف میزنم. بعداً باهات حرف میزنم. الو. الینا چی میگفت؟ اون بیچاره خیلی شرمنده است. اما بهش گفتم شما دوتا خیلی ناراحتی. همین بسه. لازم نیست خیلی کشش داد. اون زنی که دیوانه همه چیو به هم زد. اما بابا شما هم باید یه چیزی بهشون بگین. ما رو از اون خونه انداختن بیرون. همون خونه رو میخوام بگیرم. همون خونه. اگه خیلی حرف بزنم همه یه بازی خراب میشه. خب راست میگه دیگه. ما باید یه چیزی بهشون بگیم. ببین این ازدواج بالاخره باید بشه. وگرنه با اون پولایی که به برات خان دادم این خونه هم میره. باید بریم تو خیابون بخوایم. هیچی نمیدونم. تلفنت کجاست؟ تو کیفمه. کجا رفته بودی؟ بهتون گفتم حالم خوب نیست. منم گفتم حق نداری جایی بری. خیلی فکر کردم ازتون اجازه بگیرم اما نتونستم. حواست به مادر بود؟ فشار خونش رو چک کردی؟ موقع رفتن در اتاقش رو قفل کردی؟ آخه من عجله داشتم واسه همین یادم رفت. خبر داری به خاطر عجلت دیروز چی شد؟ خیلی خوب درست بگو ببینم که چی شده. نامزدی کنسل شد. این که خیلی خوبه. ما همینو میخواستیم دیگه. مادر بزرگ نذاشت؟ آره مادر بزرگ نذاشت. ولی اینا هم دقیقاً مثل ما. یعنی چی مثل ما؟ دیدم که بابای شهریار با یکی پشت تلفن حرف میزد. داشت با یکی میگفت که اگه این عروسی اتفاق بیفته پدر اینا رو در میارم. مگه اون باهاشون چه دشمنی داره؟ نمیدونم مامان. اما همونطوری که من اومدم تو این خونه اون آدم هم میخوان دقیقاً همونطوری بیان اینجا. این دیگه چیه نوشتی؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره. اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. اینا هم همون هدف رو دارن. نابودی این خونه. اما فائزه اگه این عروسی اتفاق بیفته نکنه که بخوان اون خونه رو بگیرن. دیگه چه فرقی داره مامان؟
ما که هیچی از اینا نمیخوایم. پس بذار بگیرن. من میخوام الینا دقیقاً با همین خانواده وصلت کنه تا این آدم‌ها از همه طرف نابود بشن. خیلی خوب باشه، تو نگران نباش. تو پاشو برو پیش مادر بزرگ. اما مامان، تو برو پیش مادر بزرگ. خوبم به حرفام گوش کن. بفرمایید. الینا بلند شو، خیلی دیر شده. پاشو یه چیزی بخور. پاشو دیگه. پاشو دخترم، پاشو. الینا، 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 سارا، سارا زود بیا، سارا، الینا، الینا. خیلی خوب، پاشو برو پایین پیش مامان. سعی کن پیشش بمونی. من دیگه به کسی اعتماد ندارم. شما از من ناراحتی؟ راضیم نیستم. آخه من چیکار کردم تا بشم چیکار کردی؟ نگاه کن. شما هم فکر میکنین این تقصیر منه؟ بهت گفته بودم نرو تو اتاق مادر. من تو اتاقشون نرفتم. اگه میخواین از سارا هم بپرسین. اولا که میرفتی بهت عادت کرده. همه ی مسائل خونرم تو بهش گفتی. یادت باشه اگه این عروسی نشه برات خوب نیست. اگه اینطوریه خودم با مادر بزرگ حرف میزنم. نیازی به تو نداریم. لازمم نیست مادر تو کارای ما دخالت بکنه. اما اینطوری که چیزی درست نمیشه. همه چی درست میشه. تو نگران نباش. فقط سعی کن دماغت از کارای خانواده ما بکشی بیرون دختر. خودمون همه چی رو درست میکنی. الینا خیلی عصبانی بود. هنوزم بیهوشه و به هوش نیومده. بابا یادتونه توی بچگی الینا یه بار با من دعواش شده بود. تا 3 روز خیلی پریشون و ناراحت و مریض بود. یادتونه؟ یادمه. حالا هم که مامان بزرگ اینطوری کرد. مادر هر کاری کرده خوب کرده. بابا یعنی هر چی که سر الینا اومده خوبه؟ من اینو نمیگم. اما نباید با مادر این رفتار میشد. کاری که اون باتون کرد چی؟ به تو هیچ ربطی نداره که مادر با من چی کار کرد. چرا ربطی نداره بابا؟ من پسرتونم. از غصه شما من اذیت میشم. یادتونه اون موقع ها؟ چقدر ناراحت بودین، چقدر اذیت میشدین؟ یادتونه؟ بابا لطفاً بابا حالتون خوبه؟ بابا آروم باشین. بابا آروم. یادتونه که چقدر ناراحت بودیم؟ حرفمو میفهمی؟ من ازشون عذرخواهی کردم. عذرخواهی کردین؟ آره کردین. اما اونا دیدنتون. یکم فکر کنین. در خونتونم زدن؟ در خونه شما رو زدن؟ چی شد آخه؟
میخواستم باهات در مورد الینا حرف بزنم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. عجیبش اینجاست که چرا تا حالا داوود زنگ نزده. بریم؟ کجا؟ پیش اونا دیگه. خیلی بهشون بی احترامی شده. میای؟ فکر کنم باید یه کمی صبر کنیم. الینا که بهتر شد و به هوش اومد بعد میبینیم. من میخواستم قبل از اینکه الینا به هوش بیاد پیششون بریم و معذرت خواهی بکنیم، ازشون عذر بخوایم تا این موضوع همونجا تموم بشه. بریم. خیلی منو ترسوندی. از کی تا حالا میترسی؟ پای بچه که وسط باشه پدر مادر میترسن. اما تو نگران نباش، همه چی درست میشه. فکر نکنم. برای چی؟ مگه شهریار چیزی گفته؟ دیروز خیلی بهش بی احترامی شده. مامان، من به جز شهریار با هیچ کسی عروسی نمی کنم. هر کی هر کاری بکنه، اما تو با کسی که نخوای عروسی نمی کنی. خدا کنه همین بشه. همین میشه. بابات و تابش رفتن خونه شهریار. اون خیلی لجبازه. اون میگه هر چیزی رو میتونم تحمل کنم ولی بی احترامی رو نمیتونم. من که دارم بهت میگم دخترم، همه چی درست میشه. این آب میبرم بخور. یه ساعته که اینجاست. بیا. بهش بفهم. ببین چی میگه. من اصلا نمیفهمم. ببخشید اما من نمیتونم این فیلمو بازی کنم. چند سال این فیلم شروع شده، الان صحنه آخره. بعد تو نمیخوای ازدواج کنی؟ شاید به شما بی احترامی نشده باشه اما به من حتما شده. این داره بهونه میاره. شهریار، اونا دارن میان، به حرف بابات گوش کن دیگه. من با هیچ کس حرفی ندارم مامان. بله، برای این حرفی نداره که هنوز تو فکر اون دختر اسماء. آره شهریار، بابا راست میگه. من نمیخوام با اون دختر ازدواج کنم چون ازش خوشم نمیاد. شهریار، دیگه اسم اون دختر رو نشنوم. نمیخوام اسمشو بیارم مامان، اما چی کار کنم؟ نمیتونم فراموشش کنم. ببین چی میگه. اگه با این الینا عروسی نکنی میدونی چی میشه؟ شما چرا بیزینستون رو به زندگی من ترجیح میدین؟ هنوز نفهمیدی؟ برای این که ثروت اون آدمو میخوام. اگه تو ازدواج نکنی اون ثروت که هیچی، این خونه هم دود میشه. اون وقت من میدونم و تو. چی شده؟ اینا چه حرفاییه میزنی؟ شهریار، تو که میخواستی ازدواج کنی. اونا نه فقط به تو، به ما هم بی احترامی کردن. بی احترامی، بی احترامی، بی احترامی، بی احترامی. دیواره که بریزه رو سر شد که شد. بهونه نیار، باید با همون ازدواج کنی. بله باشه، براشون چای بیار، من الان میام. خوب گوش کن ببین چی میگم. اونا دارن میان، بعدش تو میای میشینیم حرف میزنیم. فهمیدی یا نه؟ افتاد یا نه؟
ببین شهریار جان، گوش کن ببین چی میگم. من اسما رو برات میگیرم، فقط الان حرفشو گوش کن. باشه ماما، خواهش میکنم، قربونت برم. لطفاً به خاطر من زود بیا پایین. خجالت میکشم که شما رو ببینم. خجالت میکشم نمیتونم تو روتون نگاه کنم. ببخشید. چی شده؟ مگه اتفاق خاصی افتاده؟ نه. دیروز هرچی مادرم گفت خیلی شرمندم. شاه عالمو میگه این مادرتو مثل مادر خودمه. وقتی بزرگترها یه چیزی میگن نباید ناراحت شد. پسرم شهریار، اگه تو هم از چیزی ناراحتی بگو. خب این باید از چی ناراحت بشه؟ همخون خودمه که. آره همخونه، اما تو این سن به نظرم خیلی خون به جوش میاد. فکر کنم شهریار خیلی از حرفای مادر ناراحت شده. شهریار بگو دیگه، ما برای عذرخواهی اومدیم. بی احترامی نکردیم که بابتش عذر بخوایم. منم از آقا عالم ناراحت نیستم. البته حرفای مادر بزرگ دلمو شکست. شهریار جان چی داری میگی؟ چون همسن مادر بزرگته. همسن مادر بزرگمه، اما مادر بزرگم که نیست. این حرفا چیه میزنی؟ نه خانم، بذارین بگه. باید حرفا زده بشه که دوباره این ارتباط شکل بگیره. من از هیچ کس ناراحت نیستم. فقط از مادر بزرگ ناراحتم که میتونم صحبت کنم و حلش کنم. ایشون هر سوء تفاهمی در مورد من دارن، من صحبت میکنم و درستش میکنم. اون روز عقد نبود، اما اگه موقع عقد جلوی همه همچین رفتاری میشد چی؟ اما شهریار تو چجوری میتونی راضیشی خانومی به این سن ازت عذرخواهی کنه؟ من کی حرف عذرخواهی زدم بابا؟ من فقط دارم میگم حرف بزنیم. من نمیتونم برخلاف میل کسی ازدواج کنم. هر کی میخواد باشه. اگر که اینطوریه بهتره همه چی روشن شه. منم همه چی رو فراموش میکنم. خیالت راحت شد؟ آخر کاری که میخواستی کردی. آره؟ بس کنید، تو رو خدا بس کنید. خسته شدم از این فیلم ها. شما دوتا فکر کردین عروسک خیمه شبازی هم که هر طور خواستین بازین بدین؟ میبینی چطوری داره حرف میزنه؟ شما داری منو به زور زن میدی و همشم میخوای زور بگی. اون آدما تو خونهشون بهمون بی احترامی کردن. شما توقع داری من خودمو کوچیک کنم؟ بحث کوچیک کردن نیست. بفهم داری چی میگی. اگه شرط بذاری یا حرف کوچیک شدن بزنی پسرم نیستی. آخه تو چت شده؟ برای چی به این تفلک گیر دادی؟ داره همون کاریه که میخوایم میکنه. اونا مشکل درست کردن. اونا اومدن اینجا که مشکل رو حل کنن. بعد آقا ناز میکنه.
ببین اگه این ازدواج نشه یادت باشه چوب حراج به همه زندگی میزنم و میرم. باشه من باش حرف میزنم. تو عصبانی نشو دیگه. باشه حسابی بهش بفهم. حسابی. این فیلم ها چیه که بازی میکنی؟ ها؟ هنوز یه کمی تب دارم. تب داری؟ یا همش یاد یکی میافتی؟ خیلی بامزه‌ای. یاد هیچ کس نمیافتم. منم همینو به بابا گفتم که تو یه دختر بدجنسی و ناراحت نمیشی، ناراحت میکنی. آره هرچی تو میگی. تو رفتی پیش شهریار؟ آره یه سلام علیکی کردیم. خب بقیه‌ش هم بگو چرا مسخره بازی در میاری؟ باشه آروم، همه چی خوبه، فقط یه ذره ناراحته. میدونستم. آره دیگه ناراحته. چرا مادر بزرگ ردش کرده؟ حالا ببین اون اصلا راضی نمیشه و فکر نکنم به این راحتی یا قبول کنه. قبول میکنه، فقط میخواد بیاد اینجا یکم حرف بزنه. مامان بزرگ قبول میکنه؟ بابا باش حرف زده، قبول میکنه. میتونم دلیل این ملاقات رو بدونم؟ مادر جان، شهریار میخواد شما رو ببینه. اما من نمیخوام ببینمش. آخه چرا؟ مادر جان شما به اونا بی احترامی کردین آخه. از اون آدم خوشم نیومد. آدم باید با هم سطح خودش وصلت بکنه. اگه با اونا وصلت بکنی کل عمرتون پشیمون میشی. مادر جان اونا خیلی پول دارن. اونا همه چی دارن. آدمای پولدار همیشه خوب نیستن. آدمای فقیرم میتونن خوب باشن. اما مادر جان شما باید شهریار رو ببینی. نه. چندین سال شما به من گفتین چی کار بکنم چی کار نکنم. الان بهتون میگم که دلم نمیخواد اونو ببینم. نمیخوام ببینمش. برو. مادر جان من میدونم شما از من ناراحتینه، اما بچه هم چی کارتون داشتن آخه؟ من همیشه خیرشونو میخواستم. الانم خیرشونو میخوام. اون با یکی دیگه ازدواج میکنه. اونی که من میگم. چی؟ تازه الانم که کارت گیره بلند شدی اومدی پیش من بعد از چند سال؟ برو از اتاق برو بیرون. اگه راضی شدم صدات میکنم. پاشو برو. بالاخره قبول نکرد. من گفته بودم قبول نمیکنه. من مطمئنم اگر که فائزه با مادر حرف بزنه حرفشو رد نمیکنه. اما نمیخوام بره پیشش. چرا؟ چرا نمیخوای؟ چه حرف احمقانه ای میزنی تو؟ به خاطر لجبازی تو و یه اشتباه کوچولوی اون پسر به این خوبی از دست بره؟ اگه میتونه مادر رو راضی کنه بذار بکنه. مگه چیه؟
بابات راست میگه. به جای لجبازی باید مادر رو راضی کرد. به فائزه بگو باهاش حرف بزنه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چی شد؟ شهریار میخواد مادر بزرگ رو ببینه و مادر بزرگ به هیچ کی گوش نمیده. تو هنوزم داری میگی من با مادر بزرگ هیچ حرفی نزنم؟ حرف بزن، لطفاً با مادر بزرگ حرف بزن. مادر بزرگ رو بیار بیرون. بیرون چرا؟ چون که نمیتونم توی خونه باهاشون صحبت کنم. باشه میارمش بیرون. اما لطفاً بهش بگو که ازدواج الینا خیلی مهمه باشه. نمیتونم ببینم حالش بده. منم نمیتونم حال بد تو رو ببینم. مادر بزرگ، شما نباید میگفتین که نامزدی رو به هم بزنن و نباید عروسی کنن. وقتی پسر خوب نیست یعنی این آدم اصلاً به درد زندگی نمیخوره. اما من برای این بهتون گفتم که شما فقط یکم منو آرومم کنید. نه این که بخواین عروسی رو کلاً به هم بزنین. حالا چی کار کنم؟ شما یه بار شهریار رو ببینید. باهاش حرف بزنید. اگه بازم ازش خوشتون نیومد دیگه این میل خودتونه. اما الینا خیلی ناراحته مادر بزرگ. من نمیتونم اونو اینطوری ببینمش. سلام شهریار. سلام، بفرمایید. مادر بزرگو آوردم. کجا؟ بیرون توی ماشین نشستن. آها. اما قبلش میخواستم یه چیزی رو بهتون بگم. میشنوم. شهریار، مادر بزرگ از لحاظ ذهنی یکم ضعیفه. سنش زیاده دیگه. برای همین لطفاً سعی کن حرفاشو زیاد به دل نگیری. من خوب میفهمم. میشه از کلمات گذشت اما از لحن نه. در واقع رفتارشون طوری بود که انگار ازم متنفرن. اما امیدوارم امروز نظرشون عوض شه. منم امیدوارم. میرم میارمشون. کارت چیه؟ بیزینس دارم. چقدر درس خوندی؟ خب من MBA خوندم و من و الینا توی یه دانشگاه بودیم. منو میشناسی؟ خیلی ذکر و خیرتون رو شنیدم اما هیچ وقت پیش نیامده بود ببینمتون.
نمیخوای بدونی که من چرا اینطوریم؟ یا چرا اینطوری کردم؟ شما سعی کردین بفهمین من کیم؟ برای چی اون کارا رو کردم؟ پدر و مادرم خیلی شرمنده شدن، اما خودشون مجبورم کردن که بیام باهاتون حرف بزنم. اگه شما بزرگ خونه اید باید همه تصمیماتم شما بگیرید. اونا منو کنار گذاشتن، دیوونم کردن، تو اتاق زندونیم کردن. بعد یه روز از اتاق اومدین بیرون و تصمیمی گرفتین که انگار سالهاست از همه چی خبر دارین. یه بارم به این فکر نکردین که ممکنه دل منم بشکنه؟ من نمیدونستم دارم چی کار میکنم. اصلا نفهمیدم ممکنه کسی رو ناراحت کنم یا اینکه باعث دلشکستگی اون میشم. مادر بزرگ، شما آخه از چی ناراحتین؟ ازدواج؟ یا ازدواج عاشقانه؟ من یه پسر دیگه هم داشتم، سلیمان. الو؟ ممنون. واسه چی از من تشکر میکنی تابش؟ نمیدونی که الینا چقدر خوشحاله. از خوشحالی تو میتونم بفهمم که الینا هم چقدر خوشحاله. خب امشب شام بریم بیرون؟ حتما. الان کجایی؟ الان دارم با مادر بزرگ تو پاساژ دور میزنم. ببین، از مادر بزرگم تشکر کن. تو خودت از مادر بزرگت تشکر کن. باشه؟ فعلا باید برم. خداحافظ. باشه، میبینمت. दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं, तू हो जा किसे होर दा है होना नहीं। एक बारी हाथ साडा फड़ ले तू जानिया, ए हाथ ऐसा छड़ना नहीं। तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना। DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.